سلام دوستان، امروز میخوام آموزش بستنی سنتی زعفرونی ایرانی رو بهتون یاد بدم. درست کردن بستنی توی خونه خیلی آسونه. یکم حوصله میخواد چون یکم پروسش طولانیه، وگرنه اگر تو خونه تهیه کنین هم کیفیتش بهتره هم طعمش بهتره. و خب ببینین چقدر هم زیبا. الان من با این کرالایی که درست کردم تزیینش کردم. آموزش اینا رو هم توی پیجم حتما میذارم. بریم با هم ببینیم چه چیزایی احتیاج داریم برای درست کردن این بستنی خوشمزه زعفرونی. خب من برای درست کردن این بستنی از 1 لیتر شیر پرچرب استفاده میکنم. هرچی شیرتون پرچرب تر باشه بستنی سنتیتون خوشمزه تر میشه. و با 1 لیتر شیر شما میتونید کلی حداقل 1 کیلو تا 1 کیلو نیم بستنی سنتی خیلی خوشمزه به دست بیارید. برای 1 لیتر شیر شما 1.5 پیمانه شکر احتیاج دارید. حالا پیمانتون میتونه از این لیوانای دسته دارم باشه، او هم حدود 1 پیمانه است دقیقا. 1.5 پیمانه شکر و 1 لیتر شیر. اون حالت کشدار بستنی به خاطر سلبشه. سلب رو شما میتونین توی ایران از همه جا تهیه کنین، مارکت های مختلف دارن. برای هر 1 لیتر شیر شما به 2 قاشق چایخوری پودر سلب احتیاج دارید که باعث کشدار شدن بستنی میشه. من از خامه دارم استفاده میکنم. یکم خامه خیلی سفتی نیست، خامه یکم شالیه که نصفشو میخوام داخل این شیر بریزم که هرچی چربتر باشه بستنی سنتیتون هم کشدارتر میشه هم طعمش بهتر میشه. حدودا 1 قاشق چایخوری پودر هل دارم. زعفران سابیده شده دارم. من زعفران رو خیلی خوب آسیابش کردم، پودرش کردم و همینجوری میخوام داخل شیر بریزم، نمیخوام با آب حلش کنم. به نظرم رنگ بهتری میده بهش. و خب پسته داریم که البته پسته و خامه سفت شده رو آخر مرحله باید بهش اضافه کنیم. و نصف استکان گلاب. حالا برای درست کردنش اول احتیاج داریم که شیر رو گرمش کنیم. خب من شیر رو میریزم تو این قابلمه‌ای که دارم و داغش میکنم. شیر نباید بجوشه، یادتون باشه قبل از اینکه به نقطه جوش برسه و روش حباب بزنه شما باید در واقع شیر رو استاپش کنین، زیرش رو خیلی کم کنین که نجوشه شیر. بعد از اینکه شیر رو ریختیم توی قابلمه یکم صبر میکنم تا این بجوشه. توی این فاصله ما سلب داریم. یادتون باشه سلب رو مستقیم نباید وارد این شیر داغ کنین چون گوله میشه، حل نمیشه. مشکل سلب اینه. حتما باید سلبتون رو با شکر حسابی مخلوط کنین. مطمئن باشین که کاملا مخلوط شده. قشنگ هم بزنید و بعد شکر و سلب مخلوط شده رو خیلی کم کم همزمان که دارین شیر رو هم میزنین بهش اضافه کنین، وگرنه سلب گوله میشه و اصلا اون حالت کشدار رو بهتون نمیده. نکته‌ای که باید در نظر داشته باشین اینه. یه نکته دیگه برای درست کردن بستنی بهتره که یه ظرف فلزی در نظر بگیرین برای اینکه میخوایم بذارینش فریزر و اینو از شب قبل یا یه چند ساعت قبل تر داخل فریزر بذارین که این ظرف فلزیتون حسابی یخ بزنه و سرد باشه. اونجوری بعد از اینکه این شیرتون یکم ولرم شد، گرماش افتاد، بعد از اینکه بستنی رو درست کردن وارد اون میکنید، این پروسه گرفتن بستنی و کشدار شدنش سریعتر انجام میشه. خب من این سلب رو دارم حسابی هم میزنم با شکر که مخلوط بشه و بعد به شیرمون که گرم بشه اضافه میکنم. خب شیرمون گرم شده، روش بخار داره بلند میشه ولی هنوز به نقطه جوش نرسیده. تو این فاصله کافیه که من این شکر و سلبی که توش هم زدم و خیلی کم کم به شیر اضافه کنم و هم بزنم. خب من کل شکر و سلب رو به شیر گرمم اضافه کردم. یکم اگه دقت کنید شیر حالت غلیظی داره پیدا میکنه. خب من زیر گازه کم کم میکنم
نصف لیوان گلاب داشتیم بهش اضافه میکنم. یه قاشق چای خوری پودر هل دارم. میتونید از عرق هلم استفاده کنید، اونم اوکیه، ولی من پودر هل رو ترجیح میدم چون عطرش خیلی بیشتره. خوب باید مخلوط کنیم که گوله نشه، چون تقریبا داره این شیر یکم غلیظ میشه به خاطر سلبی که توش داره. این بستنی نباید بجوشه، در حدی که یکم غلیظ بشه کفایت میکنه. حالا من زعفرونم بهش اضافه میکنم. من زعفرون همینجور که خیلی خوب پودر کردم و آسیاب کردم بهش اضافه میکنم. به نظرم رنگش اینجوری خیلی بهتر میشه. خب وقتی که زعفرونم حل شد، من نصف این خامه‌ای هم که دارم به این مخلوط اضافه میکنم و نصف دیگرم بهتون میگم باید توی کیسه فریزری پهنش کنیم که بعدم بتونیم خوردش کنیم و داخل بستنی ازش استفاده کنیم. خب الان همه مواد با هم مخلوط شدن و یه شیرمون یه حالت غلظتی پیدا کرده و در این مرحله کافیه. اصلا نباید اجازه بدین که شیر بجوشه. من زیر اینو خاموش میکنم که یکم خنک بشه، میذارمش کنار که بعد بتونم داخل ظرف فلزی بریزم. تو همین فاصله بقیه خامه‌ای که داشتیم روی یه ظرف صاف به این صورت پهن میکنم. و اینو داخل فریزر قرار میدم. این اینجوری یخ میزنه که بعد شما میتونید اینا رو بشکنید و در مرحله آخر داخل این بستنی اضافه کنید. الان یکم که خنک بشه من داخل ظرف میریزم و براتون توضیح میدم که باید چی کار کنیم. من از این ظرف‌های بستنی ساز دارم که از شب قبل اینو گذاشتم توی فریزر یخ بسته. هر ظرف فلزی دیگه‌ای که باشه به هر حال اوکی هستش. حتما نباید از ظرف‌های بستنی ساز استفاده کنید. خامه‌ای هم که گذاشته بودم فریزر بسته و به این صورت تیکه شده. فقط خواستم نشونتون بدم، ولی الان زمان اضافه کردن این خامه‌ها و این پسته به موادمون نیستش. شما هر 1 ساعت یک بار وقتی که مواد داخل ظرف فلزیتون قرار میدین و داخل فریزر میذارین، حدوداً 5 بار این کار اگر انجام بدین بستنیتون کاملا کشدار میشه. بستنی رو وارد این ظرف فلزی میکنین، داخل فریزر قرار میدین و هر 1 ساعت یک بار به مدت 5 تا 6 دفعه خوب هم میزنید از دیواره این ظرف فلزی. حسابی اونایی که فریز شده و به هم چسبیده رو جمع میکنید، حسابی خوب هم میزنید تا اون حالت کشدارش به دست بیاد. بعد 5 دفعه تا ماکسیموم 6 دفعه هم زدن غلظت بستنیتون کاملا کشدار بودنش رو حس میکنید. اون تایم زمانی که شما باید خامه‌تون رو و این پسته ها رو بهش اضافه کنید، خوب حب بزنید و وارد ظرفی کنید که میخواین ازش استفاده کنید. ظرفای پلاستیکی که دردار هست به نظرم خیلی مناسبه. توی اون تایم بعد 5-6 دفعه هم زدن بستنیتون رو وارد اونا کنید، سطحش رو صاف کنید و میتونید حتی روش هم پر از پسته و خامه کنید و بذارید فریزر. بهتره که برای روز بعد ازش استفاده کنید که حسابی خودش رو بگیره.
خب همونجور که دیدین درست کردن بستنی سنتی زعفرونی توی خونه خیلی آسون بود. امیدوارم از این رسیپی خوشتون اومده باشه و حتما درستش کنید چون خیلی خوشمزه است و همونطور که دیدین خیلی آسونه. خیلی خوشحال میشم اگر توی کانال من سابسکرایب کنین، ویدیوها رو لایک کنین، کامنت بذارین و اگر رسیپی خاصی مد نظرتون رو برای من بنویسین که براتون درست کنم. تا رسیپی بعدی و ویدیوی بعدی، خدا نگهدار.